دوستان سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من حسام هستم و امروز قراره که تبلت خیلی جالب و هیجان انگیز و جون سخت از برند سامسونگ رو با هم بررسی بکنیم. گلکسی تب اکتیو 4 پرو که مشخصات جالبی داره، بیشتر برای کسایی میتونه مناسب باشه که محیط کاریشون جوریه که نمیتونن از تبلت‌های نرمال استفاده بکنن، به خاطر اینکه ممکنه که زود آسیب ببینن. این اتفاق برای این تبلت نمیفته. یه راهکار خیلی جالبیه که سامسونگ برای همچین آدمایی ارائه داده، یا کسایی که کلا دوست دارن برن سراغ همچین تبلت جون سختی که خب مشخصات جالبی داره، امکانات جالبی سامسونگ برای اون در نظر گرفته که در ادامه قراره به اونا بپردازم. قیمتش در زمانی که من دارم ویدیو رو رکورد میکنم حدود 800 یوروه که حالا باید ببینیم که با چه قیمتی وارد بازار ایران میشه. توی این لول من ندیدم از برندهای دیگه که بخوان یه همچین تبلتی تولید بکنن. یه جورایی میشه گفت که رقیب مستقیمی نداره این تبلت. خب از طراحی این تبلت شروع میکنم که به نظرم خیلی طراحی جذابی داره، بدنه خیلی قرص و جوندار و محکم که سامسونگ برای این تبلت در نظر گرفته. انگار که به صورت پیش‌فرض اومدن روی تبلت و یک کاور قرار دادن که واقعا هم همینجوریه. این کاور رو میتونید جدا بکنید، میرسید به خود تبلت که اون هم بدنی بسیار مستحکم داره. پنل پشتی رو میتونید جدا بکنید، دسترسی پیدا میکنید به باتری که خود کاربر میتونه اون رو عوض بکنه و البته 2 تا درگاه برای قرار دادن سیم کارت و 1 درگاه برای قرار دادن مموری میکرو SD تا ظرفیت 1 ترابایت که اگر اون 64 یا 128 گیگابایتی که خود این تبلت داره براتون کافی نبود میتونید ازش استفاده بکنید. در مورد قلم این تبلت هم باید بهتون بگم که توی همون کاور اصلی یه درگاه برای قلم اون در نظر گرفته شده، یه قلم اسپن متفاوت از اون چیزی که قبل‌تر دیده بودیم، اسپن هایی که خیلی ظریف بودن. این یکی اینجوری نیستش و احتمالاً اینجوری طراحی شده که حتی توی محیط کاری سخت یا مثلا با دستکش بتونید به راحتی باهاش کار بکنید. خیلی راحت سر جای خودش قرار میگیره و در مورد عملکردش بعدتر قراره بهتون توضیح بدم. به نظر میرسه که سامسونگ ترجیح داده که طراحی این تبلت رو افقی انتخاب بکنه. دوربین سلفی که اینجا قرار گرفته یا دوربین اصلی، لوگو خود سامسونگ یا قلمی که سمت چپ این طرف قرار گرفته، همه اینا نشون میده که کار کردن با این تبلت به صورت افقی به نظر میاد که کار راحت تری باشه. نویگیشن باتنز یا اون 3 تا دکمه اصلی هم این قسمت قرار گرفتن که کار کردن باش به صورت افقی خیلی راحت تره، نه اینکه به صورت عمودی نمیشه باش کار کرد. خیلی راحت دست چپتون روی اون 3 تا دکمه قرار میگیره و میتونید کارتون رو باش پیش ببرید. ولی مثلا برای برقراری مکالمه ویدیویی لازمه که حتما تبلت به صورت افقی باشه که اون زاویه دیدی که مخاطب شما داره یه زاویه دید درستی باشه. قسمت بالایی تبلت اگر اون رو افقی تصور بکنیم، پاور باتن رو داریم به همراه دکمه برای کم و زیاد کردن صدا و یه دکمه اختصاصی قرمز رنگ که اسمش اکتیو کیه و واسه اون میتونید اپلیکیشن های مختلف رو خیلی سریع اجرا بکنید. سمت چپ که خب همون قلمی که برای این تبلت در نظر گرفته شده قرار گرفته، زیرش یه اسپیکر رو داریم. اسپیکر دوم هم سمت راست قرار گرفته که بلندی صدای فوق‌العاده‌ای دارن، نه اینکه کیفیتشون خیلی بالا باشه، کیفیت نرمالی رو بهتون میده ولی از بابت بلندی صدا واقعا فوق‌العاده است و قشنگ میتونید با این تبلت جاهایی که احتمالاً سر و صدا وجود داره کار بکنید، صدای اون رو خیلی واضح بشنوید. سمت راست هم پورت USB Type-C قرار گرفته به همراه جک هدفون و نکته جالب در مورد پورت USB Type-C اینه که USB 3.2 Gen 1 و سرعت انتقال دیتای خیلی بالایی رو داره. به راحتی میتونید این تبلت رو به وسیله کابل USB Type-C به HDMI به تلویزیون متصل بکنید و محتوای اون رو توی تلویزیون داشته باشید. پایین هم همونطور که بهش اشاره کردم اون 3 تا دکمه اصلی و نکته‌ای که در مورد اون وجود داره اینه که دکمه هوم باتن به عنوان سنسور اثر انگشت هم هست و واقعا سرعت بالایی رو تستی که من باهاش انجام دادم خیلی سریع میتونه تبلت رو آنلاک بکنه. راه دومی که برای ورود امن به تبلت گلکسی تب اکتیو 4 پرو وجود داره اینه که شما از فیس آنلاک استفاده بکنید. به وسیله دوربین سلفی انجام میشه ولی اونم سرعت قابل قبولی داره و میتونه کارتون رو راه بندازه. پایین تبلت هم داکینگ سیستم رو داریم که مثلا میتونید کیبورد رو بهش متصل بکنید و باهاش کار بکنید. پشت تبلت هم چیپ NFC قرار داده شده که شما بتونید خیلی راحت دیوایس‌های مختلف رو نزدیک بکنید به این تبلت تا باهاش ارتباط برقرار بکنه. وزن این تبلت 835 گرمه که خب یه مقدار زیاده ولی با در نظر گرفتن فرم فاکتوری که داره قابل قبول به نظر میرسه. نکته‌ای که در موردش وجود داره اینه که باتری اون 7600 میلی آمپره، یه روزو به نظر من کامل میتونه باهاتون همراهی بکنه. همونطور که بهش اشاره کردم میتونید اون رو تعویض بکنید. یه حالت خیلی جالب داره این تبلت به اسم نو باتری مود، این که میاد باتری رو از مدار خارج میکنه وقتی که این تبلت رو به شارژر متصل میکنید
بکنید و دیگه شما نگرانی از بابت شارژ و دشارژ شدن باتری نخواهید داشت. به صورت طولانی مدت میتونید باهاش کار بکنید. یه سری محدودیت‌هایی رو هم داره، مثلا اینکه شما نمیتونید برایتنس ماکسیمم رو داشته باشید یا ولوم اون دیگه بالاترین حد ممکن رو نداره و پردازشون یه مقدار محدودتر میشه، ولی از اون ور ماجرا این امکان رو میده که بتونید بدون نگرانی در مورد سلامت باتری طولانی مدت باهاش کار بکنید. نکته مثبت در مورد تبلت گلکسی تب اکتیو 4 پرو اینه که چیپست خیلی خوب توی اون وجود داره، اسنپ دراگون 778G که قبلتر توی گوشی مثل گلکسی A72 از خود برند سامسونگ اون رو دیده بودیم. خیلی عملکرد خوبی داره این چیپست و میتونه خیلی تجربه نرم و روونی رو به همراه داشته باشه موقع کار کردن باهاش، باز کردن اپلیکیشن‌های مختلف. حتی میتونید باهاش بازی بکنید، بازی مختلف رو به راحتی اجرا میکنه و تجربه بازی کردن روی صفحه نمایش بزرگ میتونه خیلی اتفاق لذت بخشی باشه. این تبلت رو میتونید با 4 یا 6 گیگابایت رم انتخاب بکنید که در هر دو حالت میتونید از اون قابلیت رم پلاس سامسونگ هم استفاده بکنید که 4 گیگابایت رو هم به اون اضافه میکنه و اگر همه اینا رو در نظر بگیرید به نظر من کار کردن با این تبلت به شدت تجربه لذت بخش و روونیه. خب باید دقت بکنید که با اندروید 12 و رابط کاربری وان یو آی 4.1 عرضه میشه و تمام اون قابلیت‌های جذابی که در مورد رابط کاربری سامسونگ وجود داره اینجا هم هست، میتونید ازش استفاده بکنید، مثل دکس مود که خب این قابلیت رو میده که تبلت رو به نمایشگر متصل بکنید و یه تجربه شبیه به کار کردن با ویندوز رو بهتون میده. خیلی امکان جالبیه و البته حالت سکند اسکرین که توی این تبلت وجود داره و به صورت وایرلس و بی سیم میتونید اون رو تبدیل به نمایشگر دومی برای سیستم ویندوزیتون بکنید که به نظرم خیلی امکان جالب و کاربردیه. من تستش کردم، خیلی هم سریع متصل میشه و کار کردن باش واقعا هیجان انگیزه. درباره قلم اس پن هم که خب معرف حضور هست، میدونید چه قابلیت‌هایی رو میتونه به دیوایس شما اضافه بکنه، ولی خب میتونید باهاش نقاشی بکنید، یادداشت برداری بکنید، برنامه‌ریزی بکنید یا برای طراحا، آرتیستا، معمارا میتونه یه ابزار بسیار کاربردی باشه. یا مهندسی رو تصور بکنید که میخواد روی اون عکسی که گرفته یا اون نقشه‌ای که وجود داره یه سری تغییرات رو اعمال بکنه. با تأخیر کمی هم که این قلم داره میتونه تجربه کاربری خیلی جالب و خوبی رو به همراه داشته باشه. سامسونگ اومده از یه پنل 10.1 اینچی TFT با رزولوشن فول HD توی این تبلت استفاده کرده که در مقایسه باید بهتون بگم که ورژن قبلی یعنی گلکسی تب اکتیو 3 یه صفحه نمایش 8 اینچی PLS داشت که خب اینجا می‌بینیم که سایزش یه مقدار بزرگتر شده، اتفاق مثبتیه. توی لول پنل‌های OLED نیست اصلا، این نکته رو باید بهش دقت بکنید. رنگ‌هاش اصلا در حد پنل‌های OLED نمیتونه باشه، ولی خب کیفیت قابل قبولی رو میتونه بهتون ارائه بده. میرسم به دوربینای این تبلت که خب ممکنه آخرین چیزی که در خرید تبلت بهش توجه بکنید دوربیناشه. دوربین پشتی اون که رزولوشن 13 مگاپیکسلی داره، خیلی جزئیات بالایی رو نمیتونه ارائه بده، خیلی رنگ‌هایی که بهمون میده رنگ‌های جذابی نیستن یا داینامیک رنج آنچنانی نداره، ولی کارتون را میندازه. برای اسکن کردن یه داکیومنت میتونه امکان خوبی باشه. در مورد تصویربرداریش هم باید بهتون بگم که میتونید تا رزولوشن 4K باش تصویربرداری بکنید یا اینکه با رزولوشن فول HD باش تصویربرداری بکنید به همراه EIS یا لرزشگیر الکترونیکی که روی تصویرتون اعمال میشه. و در مورد دوربین سلفی که به صورت افقی بهتره ازش استفاده بکنید هم باید بهتون بگم که رزولوشن 8 مگاپیکسلی داره و عکسای قابل قبولی رو بهتون ارائه میده. بیشتر میتونه توی تماس‌های ویدیویی یه ابزار کاربردی باشه تا اینکه بخواید باهاش عکس سلفی بگیرید. خب در نهایت باید بهتون بگم که این تبلت رو پیشنهاد میکنم، البته نه برای همه، برای کسایی که یا به این فرم فاکتور علاقه‌مند هستن، به این ظاهری که داره و کاربری خاصی که داره، و یا کسایی که محیط کاریشون ایجاب میکنه که برن سراغ تبلتی که خیالشون راحت باشه که تا مدت‌ها آسیب نمیبینه. داشتن این قلم اس پن و عملکرد فوق‌العاده نرم و روونی که داره هم نکات مثبتیه که در موردش وجود داره. حتما توی کامنت ها بنویسید که نظر شما در موردش چیه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید و یادتون باشه که توی کانال یوتیوب ما میتونید ویدیو رو با کیفیت 4K تماشا بکنید. خیلی ممنونم که کامنت میذارید، نظر میدید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.